تو این ویدیو قرار در مورد سیرکل ها صحبت کنیم. چه سیرکل معمولیش که خودش یک ویژوال محسوب میشه، چه سیرکل که به صورت ساید بای ساید سیرکل هست. بچه برای نمایش شما وقتی از سیرکل ها استفاده میکنید میتونید بودهایی مثل سایز و اینجور چیزها رو بهش اضافه کنید که البته یکی از مواردی که وجود داره اینه که شما میتونید از شیپ های مختلف هم توی این موضوع استفاده بکنید و اون ایمیجی که حالا به صورت میتونیم بهتون بگیم که آیکون ها یا اون ایمیج هایی که به صورت PNG بدون بک‌گراند هست رو میتونید راحت ازش استفاده کنید. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو ببینیم که چجوری از این سیرکل ها میتونیم توی گزارشاتمون استفاده بکنیم. خب تو بخش اول من میام چیکار میکنم؟ میام از اوردر دیت استفاده میکنم به صورت ماه پیوسته قرارش میدم و سیلز رو هم قرار میدم. میام اینجا از بخش شومی سیرکل باز شده که میتونید ببینید. حالا سیرکل سایت بای سایت هم ببینید اینجوریه. کلا میزان فروش شما رو به صورت نقاط مختلف به صورت دایره‌ای داره بهتون نمایش میده که میتونید دایره‌های توپر بکنید. خب میزان سایزش رو من سیلز قرار میدم، سایزش رو هم بزرگتر میکنم که شما میتونید خیلی راحت‌تر این موضوع رو ببینید. اینتایر ویوش میکنیم و خیلی ساده و راحت دارید این موضوع رو میبینید. اگر من کتگوری هم بیام بالا قرار بدم خودش به صورت کامل سایت بای سایت رو براتون میاره نمایش میده. وقتی شما روی سایت بای سایت سیرکل کلیک میکنید رنگ ها رو ماها قرار میده. درست شد؟ یعنی هر رنگ رو یک ماه قرار میده که شما میتونید استفاده کنید. من بیام اینجا شیپ هم تغییر بدم. ما یه بخشی روی KPI ها مثلا بیایم از کره زمین استفاده بکنیم. سایزش رو هم اینجا من بیام از سیلز استفاده بکنم باز هم و سایزش رو بزرگ کنم تا جایی که میشه. این هم یکی از اون مواردیه که شما میتونید به صورت مقایسه‌ای این کار رو انجام بدید. خب ولی خب سیرکل به صورت دایره اول بهتون میده، بعدا شما میتونید شیپش رو تغییر بدید، مشکلی نداره. رنگش هم اگر خواستید تغییر بدید میتونید رنگش هم کالرش هم به هر چیزی که خواستید تغییر بدید. فروش توی فرنیچر توی سالهای مختلف، فروش آفیس ساپلایرز توی سالهای مختلف و فروش تکنولوژی توی سالهای مختلف که به راحتی دارید میبینید. عدد هر کدوم هم بزنید روش نمایش میده. البته که بچه ها میبینید خیلی از نظر دیداری آشفتگی داره، ممکنه که درکش برای کاربر سخت باشه. واسه همین مثلا من اگه بیام ماها رو بندازم بیرون و روی کتگوری صحبت کنم شاید خیلی جذابتر باشه این موضوع به صورت سیرکلی بخواد نمایش بده. گزینه‌ای که شما میتونید استفاده بکنید چه از سیرکل چه از سایت بای سایت سیرکل ها که بتونید یک چند بخش رو حالا به صورت رنگی و سایزی به اون ویژوالتون اضافه کنید که بتونید تحلیل بهتر و عمیق‌تری داشته باشید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.